لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكا وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر. السلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال ما. امیدوارم که همه شما خوب هستین. ولاگ امروز را سر میکنم از آن همین آبشاران، جای آبازی کردن کودک ها. انا اینجا دوستان عزیز کودک ها را دادرچی بردن، آبازی برده بودن و کمتر ویدیو کده برای من را روان کردن. من ویدیو را گرفته برای شما پیشنهاد کردم، نشان دادستم که بینید چقدر جایهای خوشرو هسته در شهر شنبه هم برای آبازی کردن کودک ها که میتونی کودک به حضور بری در جای به خطر بچی به حضور آبازی کنم. ایجاده باشه دوستانی عزیز، ما سهر قطعی همراه شوهرم چی رفتیم، گیپرزم رفتیم دهقان بازار. امجا کمتر آلوچه بخریم، گفتیم برای ورنی و کمپوت کردن. نم خیلی آلوچه ها ایجاده کیلوش 8 سومی ما گرفتیم. نه شفتالو هم خوشرو، همه نمودی میوه ها به حد شفتالو ها و چیزای به مزه. انم خیلی رفتیم و تماشا کردیم، چیزای در کاریمون خرید کردیم و من 2 تا تقاره آلوچه گرفتم، شفتالو و چیزا گرفتم 2 کیلو 3 کیلو برای خوردن، ولی برای ورنی ای نگرفتم. نصیب کرده باشد حتما ای رفته گرفتن در کار. ما سال همین شفتالو ورنی کردم، به حد به مزه آمده بود، به حد خوش رو. در یگان پیراگ میراگ پختن نمیتونی استفاده بری، در خوردن دم کودکا دم معقول شده بود، خوش رو خورده بودن. برای همون نصیب کرده باشد در همین شفتالو رفته گرفتن در کارالی. کیلوی شفتالو 5 سومی بوده، 6 سومی بوده و سال ما 3 نمی گرفتم. اینجا ما در خونه علاقه آمدیم، نمی آلوچه ها را 2 تا تقاره گرفتیم 8 سومی کیلوشان. قیدگه با کمتر خریدی دیگه کده منم خیلی با اومدم هزی همه یا را جا بجا میکنم، بعد ای پای تیار کردنی آلوچه ها میشم. انا ایجا ما آلوچه ها را شوشتم، 1 تقاره شوشتم برای کمپوت کردن. جا بانکام همه را شوشتم، در آفتابی بیرون مانده بودم. اونم خیلی نه علاو گرفته که آلوچه تیار میکنم. گفتم سلیوه هم قطش میگیرم همراه میکنم. آلو انا آلو چی بوده کیلوش به حد قیمت در یک جا دیدم، نبوده دیگه جاشته نمیدونم چی به کیلوش 10 سومون. کلان کلانی چی برای آلوچه 9 سومون بود کیلوش، برای کمپوت هم نمیشه، خیلی کلان کلانی بعد برایم نگرفتم. آلوچه خالی قطعی دفع کمپوت میکنم کچ خیلی مشته باشه. در بانکه 2 بکل آلو داختم، 1 بکل شکر میدازم، همین قدر بسه خیلی نرمال میاد، نه شیرینی بد نه بمزه بد. خونه چم در آلوچه اچ کده بودم، کمپوت کده بودم. 1 پیاله شکر پر داخته بودم، کمپوت شناک شده گفتن شیرین تر اومده. برای من 1 پیاله شکری پر نداختم. همه بانکای تیار کدگی منم خیلی تیار کردم. 1 لو همش در آب جوشم دگیرم میریزه منم خیلی. 1 لو کریشکا را вже من چی کردم جوشاندم، دم آب کردم در استریلیزovat کردم. آب جوشم دگیره 1 لو میریزه میمونیم. بعد با دچی عدل نمیجوشانم. کیچ خیلی کمپوت میکنه دم کامنتاری نویسین که شما چی نمود میکنین کمپوت هم طرز تیار کردنش چی خیلی میکنین. منم خیلی میکنم میریزم آب جوش دگیره میمونم. بعد درچی
بعضی وقت بعضی وقت میکنم پروستم آب جوشتگی را میریزم محکم میکنم بو بعضی وقت انم خیلی اینجا در باشه کسترولکه را میمونم در درونش یک تا پالاتنسه را میمونم و آب میمونم وقتی اینجا در آیما جوشیده بود من پالاتنسه را موندم که بانکو را در درونش میمونم یکم 30 دقیقه 25-30 دقیقه میجوشم هم خیلی اینای بانکوی من جوشیده استن خیلی میمونیم میجوشم دیگه چیه خیلی رنگی چیز خوش رو میبرویه ما کمپوتم سالم خیلی کده بودم بعد سالیانی را منم خیلی میکنم هم خیلی دوستانی عزیز اینجا در باشه ما در بیرون خواستم گفتم در خانه در گرمی چی نکنم دیگه همسایه را آوردم در بیرون همی آلوچه ما در بیرون تیار کردم آلوچه را داختم با کاسه حساب کردم در اینجا من 17 کاسه آلوچه شد 10 کاسه شکر داختمش بعضی ها یک به یک میکنن من هیچ وقت یک به یک نمیکنم ده به یک ده کاسه چی یک کاسه شکر بعد به یکم کاسه خزیاتی هم خیلی میدازم آلوچه کمتر شیرینک ترشکی است برای همه 16-17 کاسه آلوچه شد 10 کاسه شکر داختم نه علاوه تکشم موندم آوش برامد استنم خیلی دوستان عزیز در چی میگن در روزکی تابستان خورم غم زمستان ما هم خیلی کد استیم که تیاری ها دیده استیم برای زمستان الله ما موندم اینجا دوا دوستان عزیز و چیزی ما تیار شد علاوه موندم جوشید یک لپه است که کدام بینن سویتش چخش رو آمده اگر کمتر دیگه ایده بگذاره جب سویتش بزرگ میشه تاریکی بد میشه بینن سویتش خیلی سرخه که فسان آمده خفی بالاش قشنگ گرفتم با ایتا با خف داره انم خیلی بانکو را ایجاد تیار کردم یک لپه میکشم در بانکو در بانکای علاوه میگیرم محکم میکنم اینجا در باشه ما کمپوت ورینی ما همش محکم کردم در تای کد را وردم تای کد بالکنم که کد داره تای کد جای این بانکای کد را وردم حضیرش دانم خیلی موندم شون بستن کم ترک بعد میگیریم در بالای چی در بالای جای خچان ایالا بانکو را خش رو میمونم یک بام 15 تا کمپوت شده که 6 تا آلوچه 6 نیم تا بانکای آلوچه شد 15 تا کمپوت شد هم خیلی تیاری برای زمستان سر کردم که نصیب کرده باشد با رفته از دیگر هم از دیگر نموداش گرفته کردن در کار در اینجا باشه دوستانی عزیز من از پچاق کربز ورینی کردم بینیم به حد ورینی عجایب آمده بود رنگش هم سویتش هم یک رنگ مرملاد آمدگیه به حد بمزه حتما تیار کنین شما پیشکی مینداری خود رو به هر یک شما میرسانم برای دستگیری کردنتان برای که ویدیوهای ما را شما تماشا میکنین به حد میندارم از شما دوستانی عزیز ولاگ خود را ما در اینجا به آخر میرسانم و از شما خواهش میکنم که ولاگ های ما را تا آخر تماشا کنین یک کم هم باشه دستگیری به دستگیری های شما نیاز دارم برای ساعت جمع کردنم ساعت هم به حد کمن و وقتی که آدم یک کار سر کرد تا آخر هم کار میخوام پیش ببرم برای من میخوام کنم کاری سرکردگی من تا آخر پیش ببرم در نیمه راه نمانمش برای هم به دستگیری های شما نیاز دارم دوستانی عزیز انمی تیار کردن ورینی را از تربوز تماشا کنین و حتما تیار کنین به حد به مزه میره خیر دوستانی عزیز